فصل 7. پیغام فرستادن کاووس به نزدیک قیصر روم و افراسیاب. فرستاده شد نزد قیصر ز شاه، سواری که اندر نوردید راه. همه نامداران شمشیر زن، بر این کینه گهبر شدیم انجمن. برفتیم با نیزه های دراز، بر او تلخ کردیم آرام و ناز. از ایشان و از ما بسی کشته شد، زمانه به هر نیک و بد گشته شد. کنون آمد از کار تو آگهی، که تازه شد آن فر شاهنشهی. چو تو برگرایی ز بربر عنان، به گردن درآریم یک سر سنان. زمین کوه تا کوه پرخون کنیم، ز خونشان جهان رود جیحون کنیم. فرستاده باره برافکند و رفت، به بربرستان روی بنهاد تفت. چو نامه بر شاه ایران رسید، بدین گونه گفتار بایسته دید. از ایشان پسند آمدش کار کرد، به افراسیاب آن زمان نامه کرد. که ایران بپرداز و بیشی مجوی، سر ما شد از تو پر از گفت و گوی. تو را شهر توران بسنده است خود، چرا خیره می دست یازی به بد. فزونی مجو گر شدی بی نیاز، که زود آردت پیش رنج دراز. تو را کهتری کار کردن نکوست، نگه داشتن بر تن خویش پوست. ندانی که ایران نشست من است، جهان سر به سر زیر دست من است. پلنگ ژیان گرچه باشد دلیر، نیارد شدن پیش چنگال شیر. از آن رزمها دل بپرداختی، همه کار بر آرزو ساختی. که از نو دگر لشکر آورده ای، درفش بزرگی برآورده ای. از آنها بدیدی همه نیک و بد، کنون آن گزین کت پسندد خرد. پشیمانی آنگه نیاید به کار، چو برخیزد از بوم و کشور دمار. چنین گفت شیر ژیان با پلنگ، که بر قرم چون روز شد تار و تنگ. به نیک و به بد کار خود ننگرد، بیاید دمان پیش ما بگذرد. تو را هم بدان گونه دانم همی، خرد در سر تو نبینم همی. پس اندیشه باید در این کار کرد، به پاسخ خرد بایدت یار کرد. گر ایدون که رزم آورم با سپاه، جهان را کنم پیش چشمت سیاه. ز بس گرز و شمشیر مردان مرد، ز ابر اندر آرم سرت را به گرد. به گرز گران و به شمشیر تیز، نه آورد یابی نه راه گریز. گر ایدون که با این سپه بگذرم، سر و افسرت زیر پی بسپرم. تو را با دلیران آن انجمن، ندارد به کس رستم پیلتن. به توران زمین گر شدی شهریار، ابا شاه و شهر دلیران چه کار.
چون نامه یک سر به پایان رسید، فرستاده نامور برگزید. فرستاده نزدیک افراسیاب، همی تاخت پویان چو کشتی برآب. چو آمد به نزدیک توران سپاه، ببردند او را به نزدیک شاه. بدو داد پیغام ها بی شمار، همان نامه نامور شهریار. چو این نامه برخواند افراسیاب، سرش گشت پرکین و دل پرشتاب. فرستاد پاسخ که این گفت و گوی، نزیبد جز از مردم زشت خوی. تو را گر سزا بود ایران، همان نیازت نبودی به هاماوران. تو دانی که چون من کنم رای جنگ، ز تیغم بسوزد به دریا نهنگ. بر و بوم ایران دروی مراست، بباید شنیدن سخنهای راست. کنون آمدم جنگ را ساخته، درفش درفشان برافراخته. ندارد کسی تاب من روز جنگ، نه در بیش شیر و نه دریا نهنگ. منم شیر دل نامدار مهان، به مردی همی باشم اندر جهان. چایی به میدان کین پای دار، بدان تا ببینی تو مردان کار. چنانت به فرهنجم ای بد نهاد، که ناری دگر بار ایران به یاد. همه شهر ایران سرای من است، که تور فریدون نیای من است. و دیگر به بازوی شمشیر زن، تهی کردم از تازیان انجمن. به شمشیر بستانم از کوه تیغ، عقاب اندر آرم ز تاریک میغ. بیاراست لشکر کران تا کران، به گرز و به تیغ و به تیر و سنان. پس آنگه سوی نامور با شتاب، بیامد همان نیز افراسیاب. فرستاده برگشت برسان باد، به کاووس گفت آنچه او کرد یاد. چو بشنید کاووس گفتار اوی، بیاراست لشکر به پیکار اوی. ز بربر بیامد سوی تازیان، یکی لشکری بی کران و میان. ز مردان گرد از در کارزار، برون کرد لشکر 200,000. قو کوس و گرد دلیران جنگ، زمان کرد تار و زمین کرد تنگ. به جنگش بیاراست افراسیاب، به گردون همی خاک برزد ز آب. ز تورانیان لشکری گرد کرد، که شد روز روشن شب لاجورد. تو گفتی به توران سواری نماند، که افراسیاب اندر ایران نخواند. جهان پر شد از ناله بوق و کوس، زمین آهنین شد سپهر آبنوس. به کینه در آویختند از دو سوی، ز خون دلیران روان گشت جوی. ز زخم تبرزین و از بس ترنگ، همی موج خون خاست از دشت جنگ. تهمتن بغرید در قلبگاه، به یک حمله بدرید قلب سپاه. به هر حمله از نیزه جانستان، سرآورد بر نامداران زمان. فراوان تبه کرد مرد و ستور، برآورد
از لشکر تور شور. سر بخت گردان افراسیاب در این رزمگاه اندر آمد به خواب. سپهدار چون کارزان گونه دید، بی آتش بجوشید همچون نبید. به آواز گفت ای دلیران من، گزید بزرگان و شیران من. شما را ز بهر چنین روزگار، همی پرورانیدم اندر کنار. که با دشمنم تیغ بازی کنید، بدین گونه در جنگ تازی کنید. بکوشید و هم پشت جنگ آورید، جهان را به کاووس تنگ آورید. یلان را به ژوپین و خنجر زنید، سر سرکشان را ز تن برکنید. همان سگزی بدرگ شیردل، که از تیغ او گشت گردون خجل. بود کز دلیری به بند آورید، سرش را به دام کمند آورید. هر آن کس که او را به دشت نبرد، ز زین پلنگ اندر آرد به گرد. بدو پادشاهی و دختر دهم، همش نام اسپهبدی برنهم. همان شهر ایران سپارم ورا، به گردون گردان برآرم ورا. چو ترکان شنیدند گفتار اوی، سراسر سوی رزم کردند روی. دمید آتشی اندر آن کارزار، که شعله‌اش سنان بود و خنجر شرار. همان گرد بر رفت مانند دود، ز آسیب رخساره مه شخود. دلیران ایران سراسر سران، به دست اندرون گرزهای گران. بکشتند چندان ز توران گروه، که پیدا نبد دشت و دریا و کوه. دو بهره ز توران سپه کشته شد، ز خونشان زمین چون گل آغشته شد. سر بخت ترکان برآمد به خواب، گریزان شد از رستم افراسیاب. بشد تیز با لشکر غوریان، بدان سود جستن برآمد زیان. چو گشت زمانه بدان گونه دید، ز غوران سوی شهر توران کشید. دلش خسته و کشته لشکر دو بهر، همی نوش جست از جهان یافت زهر.